بندازن اونجا. تکنیک‌های ماهی تمیز کردن پیشرفته شده. پیشرفته. سرخو رو من یادمه کسی پوستش نمی‌کرد. من همه کل ماهی اونا که لازمه میکنم. نه اما قشنگ‌تر میدونم. میگم مثلا پیشرفته شده. مثلا قبلا یه عمری ما سرخو می‌خریدیم دیگه. نه همه نمیکنن. آره. خیلیا نمیکنن. من اونا که لازمه میکنم. این سرخ رو مثلا پوستش نکنی، پوستش سرخ میشه. آره. نه خیلی خوب میکنی که میکنی. دختران نمیکنم. ماکانه. سلام علیکم. اما با چرچره بودم باید بگیم آقا اونجا ماهی داریم؟ بده مصطفی در بیارم یه بام